Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. کجا میل کردی تو بفهم آقا خوشا خانم هم فیلم بگیریم هم لواشک بگیریم دو طرفه باشه دیگه هم شما هم به جفتمون خوش بگذره ترش من است خیلی عالی. خواهش میکنم خواستی برای جایی هم ببری ظرفای دردار بله حتما. این توضیحاتی که میدم اینجا داره ظرف پوشید دردار میدم براتون تلفن دوستان میشنوین تشریف بیارین دربر تشریف بیاریم با ما غذا چهداری ناظر کوهستان و فهم فضای باجرخونه اینجا باستن آره یه بار بس بدم بس خلو
یه بار دیگه میشه. Fine, Michelle. خانم ملاس منو رو ببین آقای لاس قیمتی رو ببین خانم ملاس منو رو ببین چی بگم بعد بالا رو ببین در بچه‌م اینجا رو یه تر بزنید جایگاهی سال 50 اینم پیش فرض مالیات هم نداره آقا این مالا رو ببین شیشلیک شانگش 400,000 تومان، کباب خوردنی 350. جایگاهی بدن بیا آقا این چی اینو بردم جلو. بالا بالا بشه یه قد گاز بده 5 تا عقد کنید و کباب دو اون بالا میتونیم بشیم این بالا بغل آب چاقد
Kita mana